عشق بازیشون تموم نمیشه. دختره خسته شده ولی پسره دوست داره ادامه بده. دختر دعوا. حالا یه نفر، یه مهمون جدید حسودم اومد تو بازی، انگار داره حسودی میکنه. آقا پسر همچنان با قدرت داره ادامه میده. نفر سوم فضول از ترس من نمیتونه دخالت کنه، ولی دلش میخواد دخالت کنه. دختره داره میگه بسته دیگه، نران دارن نگاهمون میکنن. این خجالت کشید رفت. بعد از عشق بازی ورزش رای خمیازه کشیدن. خب آقا پسرم چهارچرخ داد هوا، یه استراحت کوتاه و لحظه بسیار دیدنی. او کور خر